سلام از روز 34م آنباکسینگ. امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. آنباکسینگ امروز رو شروع میکنیم با چند بسته پودر سالاد، جز همون چیزای تعجب برانگیز که چرا سفارش میدم. مارک کنور که این مدلش با طعم سرکه و سیر هستش. یه مدل هم داره با طعم خردل. میگم واقعا اینا رو نمیدونم به این خاطره که نیستش ایران یا اینکه قیمتش خب مناسب تره. بعضی چیزها رو مثلا به هم میگن که این ایران هستش ولی باز اینو نمیدونم. 2 شال از برند استرادیواریوس که خیلی نرمه، یعنی یه جنس خیلی لطیفی داره و کاملا هم گرمه ولی در این حال اینقدر هم کلوف نیست. یا حالت کشمیر طوری داره، البته کشمیر نیست ولی خب نازک و خیلی گرمه. یه دونه مسواک برقی طرح فروزن که این مدلش 2 سری اضافه هم داره. البته این فروزن ها این مدلی هستش که چند مدل داره که مثلا این یا آنا یا السا. این حالا سریش اگه اشتباه نکنم آنا اسمشون، چون من خیلی وارد نیستم، ولی خب این بدنش این رنگیه چون بدنه کامل همین سفید آبیش هم هست ولی خب این بدنش این رنگیه. از برند برون که از ترندیال خریدم. 3 لباس دخترانه از برند دنوکیز که قبلا هم بهتون گفتم این برند جنس لباساش خوبه و اوکیه، قیمت خیلی مناسبی هم داره، طرحشون جالبه. این یکیشه. این یکی دیگهشه که کاملا لباس گرمیه، برای زمستون خیلی مناسبه چون معمولا زمستون لباس این لباس برای دخترونه یکم سخته، مثلا در اونقدر شاید گرما نده ولی خب اینا همه‌شون مدلش گرمه. اینم چارخونه سفید قرمزش که طرح خرگوش داره، این قسمتش هم چینیه. این 3 لباس. یه دونه سری شیشه شیر مدل کلاسیک اونت که مال 3 ماه هستش. یه جلیقه چرنگی بگم سبز خاکی از برند زارا. این توضیح رو باید بدم که جدیدن زارا، حالا نمیدونم چرا، البته نه همیشه ولی میشه گفتش که 70-80% مواقع خیلی دیر میاره تحویل میده. قبلا مثلا نهایتا 3 روزه تحویل میداد ولی الان فکر میکنم که 5 روز 6 روز شد، حتی شده که 8 روز 9 روز هم شده که مثلا بیاره تحویل بده. برای کسی که مثلا عجله دارن بهتره که سفارششون رو زودتر ثبت بکنن که موقعی که میخوان به دستشون برسه. سایز بندیش هم از XS هست تا 2X لارج. این مدلش X لارجه، قیمتش هم 500 لیره.
یه لباس دخترانه دیگه، این برندش شیرین شیلره که اینم از ترندیور خریدم. این بالاش نخ و گرم هستش، پایینش هم توره، زیرش هم پارچ است. به این صورت از گپ سفارش داشتیم که چند تا لباس خوابه از توی این کیسه اولش در میارم که فقط طرحش رو ببینیم، چون جنسش دیگه معرف هستش. خیلی جنس خوبی داره. دارم که ببینیم به این صورت دایناسوری هستش. یکی دیگه هستش که بلوز شلوارک، یعنی فکر میکنم که حلقه‌ای باشه اگه اشتباه نکنم. این هم جنس خیلی لطیفی داره، طرح پینات باشه. این هم لباس خواب کارتون کارز که آستین بلند و شلوار بلنده که بلوزش قرمزه، شلوارش سفیده با لوگوهای کار. اینم طرح استار وارز هستش که آستین کوتاهه با شلوارک و یک عدد تاپ پسرانه یعنی حلقه‌ای استار وارز. بعد آخرین چیزی که براتون دارم امروز یک کفش خیلی عجیب غریب از برند آدیداس، ولی این مدل من حالا اصلا نمیدونم که این چجوری تلفظ میشه، واسه همین چیزی نمیگم. این قیمتش هم به نسبت اینکه حالا آدیداس تو چه هولوش قیمتیه خیلی بالاتر بودش، حدود 5-6 هزار لیره. خیلی هم مدل گنده و یوگور میشه گفت داره، با اینکه 5000 خورده هم قیمتشه، ولی به نظر مثلا تمیز نیست. یعنی اگه مثلا من از خود آدیداس نخریده بودم میگفتم که این فیکه، بعضی جاها چسباش جاهاش مشخصه. خیلی عجیبه که به هر حال حالا کفشه ارزون تر از این کیفیت بهتری داره تولیدش. این مدل هستش که بند اضافه سبزم داره. خب این بود آنباکسینگ امروز. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. من شما رو توی ویدیو بعدی میبینم. وقتتون بخیر.